بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان امروز خواستم که دیتا تایپ های ابتدایی را یا اولیه را کار کنیم در پایتون. دیتا تایپ چی است و چرا مهم است؟ به اصطلاح بحث بسیار به اصطلاح اساسی است که باید در پایتون بفهمیم و بسیار مهم است. در قسمت چیز گفتیم که ما شما کار کرده بودیم که اگر بخوایم که یک تکست به اصطلاح تعداد کرکتراشو بفهمیم، در اینجا یک چیزی به نام یک فانکشن به نام لن داشتیم که وقتی که اگر ما بخوایم که تعداد کرکترهای زیر بفهمیم که چقدر است، از لن استفاده میکنیم و در اگر ما ایره پرینت میکنم میگم پرینت لن هلو رو برام تعداد کرکترهاش نشان بده. ببینین وقتی که رن میکنم برامش نشان میده که 5 یا 5 کرکتر داره، یعنی HELLO 5 کرکتر است. و اگر ما عین عملیه رو به اصطلاح سر یک عین واشن فانکشن در اینی یک نمبر به اصطلاح برش بدم، ببینید که چی میکنه. سیستم برای ما یک ارر میده یا به اصطلاح چیز میکنه، این پروسس نمیتونه یک رن میکنه. میشه ببینید اینجا نشته میکنه تایپ ارر، یعنی تایپ که شما در این فانکشن لن انداختین تایپ زو فرق میکنه. تایپ زو string نیست، تایپ زو دیگه چیز است. اینجا ببینین object of type int has no len، یعنی انتیجر یا تایپ انت فانکشن لن در رو کار نمیکنه. خب انت چی است و چرا کار نمیکنه؟ ببینید که چندین نوع دیتا تایپ داریم در چیز در پروگرامینگ. دیتا تایپ string داریم، نمبر داریم به اصطلاح و در نمبر هم چند رقم دیتا تایپ داریم. اینا رو ببینید که ما شما اگر در صورتی که چیز داشته باشیم، فرض کنیم تایپی از اینی چیزا ببینیم پرینت کنیم، امی 232 ما تایپش پرینت بکنیم یا به اصطلاح بگیم که دیتا تایپ از چی است. درست است؟ ایره برش میگیم که پرینت تایپ 232. درست است؟ این کد چیز البته من کامنت کردم که به این معنی که رن نکنه و غیر فعال باشه و اینی کد ما به اصطلاح چیز کرده میشه که فعلا فعال است و میتونه که یک چیز را بر ما یک عملیه را انجام بده. وقتی که رن میکنم دیتا تایپ از این نشته میکنه که تایپ 232 انت است یا انتجر است. درست است؟ خب اینال فرق بین انتجر و استرینگ چی است؟ ببینید استرینگ کی است؟ یک چیز است که اگر ما اینجا ببینیم فرق بین این دو ایره کامنت اوت میکنیم که غیر فعال شوه، میایم سر موضوع استرینگ. استرینگ هر تکست یا نمبر را که ما در داخل کوتیشن مارک نشته کنیم، اینی کوتیشن است. درست است؟ در داخل از این کوتیشن هر چیزی که بیایه او استرینگ است و اگر فرق نمیکنه که نمبر باشه یا تکست باشه، فقط اگر در داخل کوتیشن مارک آمده باشه، فرض مثال این 1 2 3 هم استرینگ محسوب میشه و هلو هم استرینگ حساب میشه و این به خاطر ازی که در داخل می کوتیشن مارک نشته کرده میشه. درست است؟ اینا اگر ما بخوایم که فرض مثال چیز بکنیم، فرض مثال اینجا یک دانه یک عملیه را انجام میدیم، میگیم که 22 را با 33 جمع بکن. صحیح؟ اگر این ما بخوایم که پرینت کنیم که 22 را با 33 جمع بکن، این ما وقتی که رن میکنیم ببینین
نوشته میشه 22 و 33 هر دوش بالوی هم نوشته میشه، یعنی عملیه ریاضی یا به اصطلاح عملی جمع صورت نمیگیرد اینجا، یا اینا رو با هم جمع نمیکنن، چون دیتا تایپشان چی است؟ دیتا تایپشان string است و استرینگ با هم جمع و اصطلاح چیز نمیشن، جمع نمیشن. و در صورتی که ما اگر به اصطلاح چیز بکنیم یا رو با هم بخوایم که جمع بکنیمش، باید این چیزا نباشد، دو طرف به اصطلاح یا داخل کوتشن نباشن و بعد از او بازو میتونه که چیز باشه، به اصطلاح نمبر باشه. فرض مثال اگر ما بگیم که 22 را با چیز جمع کنی، کوتشن هایش بس میکنیم، 22 رو با 33 جمع بکن، این حالا اگر رن میکنیم ببینین که 22 و 33 میشه مثلا 55. درست است؟ پس باید از بفهمیم که string با هم جمع نمیشه اگر در صورتی که چیز باشه. string وقتی که علامه جمع را استفاده میکنیم به این مفهوم است که باید اینا با هم یک جای در کنکت شوند یا کنکتینیت میگنش پروسه که با هم یک جای با هم نشان داده شوند. در غیر از دیگه عملیه به اصطلاح چیز انجام نمیشه سرش ریاضی. و دیگه یک چیز دیگه رو داریم به نام substring. substring چی است؟ که ما اگر بخوایم که یک قسمتی از استرینگ به اصطلاح بتونیم که یک قسمتی از استرینگ به اصطلاح اکسس کنیم یا برداریم و یک عملیه را سرش انجام بدیم، در اون صورت باید از امو اندکس ازوره بدیم. فرض مثال از همیشه از اندکس 0 شروع میشه، h 0 است، باز ای 1 است، l 2 3 و 4 و این شکل. این حال اگر ما بخوایم کی را پرینت بکنیم، بر ما باید چی را نشان بده؟ این اگر پرینت میکنیم تنها باید اینی اندکس چیز که هر کلمه که به اصطلاح یا حرف باشین که در اندکس 0 است او را به اصطلاح بر ما شما پرینت میکنه. اینجا ببینین این اچ بر ما پرینت کرد. اگر ما بخوایم مثلا فرض مثال ال آخری رو پرینت بکنیم یا ال او رو پرینت بکنیم، میتونیم که باز اونجا برش یک چیز بدیم. فرض مثال من میخوایم اندکس 4 رو پرینت کنم، اندکس 4 ما میشه، من فکر کنم که او میشه، این رو رن میکنم، آن اندکس 4 میشه او. اندکس 3 فرض مثال اگر رن بکنیمش، اندکس 3 میشه ال. درست است؟ به این شکل میتونیم که یک قسمتی از استرینگ به اصطلاح چیز بکنیم، بگیریم. یا میتونیم که به اصطلاح بگیم که از اندکس 3 تا به آخر به حساب چیز بکنه، بیاره. مثلا از اینی ال و او رو بیاره، از اندکس 3 تا به آخرش نمیتیم، اینجا رنش میکنیم به اصطلاح اونا ال او رو بر ما پرینت میکنه. و یا از یک قسمت میگیم شروع کن تا یک قسمت دیگر، فرض مثال میگیم از اندکس 2 شروع کن و الا اندکس فرض مثال 4. این حالا از اندکس 2 اگه شروع کنه، اندکس 2 میشه ال و او. یعنی اندکس 4 باشن، اندکس 4 شاملش نیست، از خاطر به اصطلاح امی چیزی که در آخر میتیم و شاملش نمی باشه و او را باید از اگر 5 برش بدیم، بعد از باز این اندکس آخری هم چیز میکنه، شامل میشه دش. یعنی هر اندکس که اینجا میتیم به اصطلاح او همون ستاپینگ پوینت است یا جای است که ستاپ میکنه، یکی قبل از باید اگر میخوایم که او شامل شود باید یک دیگه هم اضافه کنیم. خب این حالا بیایم سر انتیجر چی است؟ انتیجر که است اونا قبلا هم کار کردیم که در صورتی که چیز باشه، در صورتی که
نمبر به اون شکل معمولیش نوشته شده باشه او تایپش اینتیجر است. صحیح است. مثلا ما گفتیم که اگر 22 و 33 را با هم جمع بکنیم او معمول به اصطلاح بسیار به سادگی چیزش میکنه، جمعش میکنه را 55. درست است. اگر این عدد یکش در داخل کوتشن باشه و یکش مثلا نباشه ایره جمع نمیکنه. ببینید به خاطر از که اینا دو تایپ مختلف است. این رن میکنیم بر ما ایرر میده، میگه تایپ ایرر can only concatenate string not int to string. یعنی که تنها میتونیم که string با string چیز بکنیم، یک جا بسازیم و int و string نمیتونیم یا integer و string نمیتونیم با هم یک جا بسازیم. پس این دو تا با هم باید است در صورتی که چیز میشه میخوایم که جمعش با هم یک جا بسازیمش باید عین تایپ داشته باشه. و دیگه ای که در اینتیجر ما میتونیم که چیز نوشته بکنیم. اینتیجر اگر شماره یا نمره به اصطلاح چیز باشه، نمره دور دراز باشه، مثل که ما شما در بین چیز بین سه عدد یک علامه کامه را میتونیم عین چیز در اینجا میتونیم از علامه اندرسکور استفاده کنیم به خاطر آسانی کار و به خاطر شناخت به اصطلاح از آسانی خواندن عدد اگر دور دراز باشه. این اگه ما فرض مثال اینی رو بگویم که پرینت بکو، این با مو شکل معمول پرینت میکنش که اونمو 1 2 3 4 5 6 هر چیزی که هست این رو پرینت میکنیم. ببینید اونمو عدد به اصطلاح کلش پرینت میکنه و غیر از در نظر داشتینی اندرسکور. وی فقط به خاطر اندرسکور اگر ما بخوایم که مثلا شماره را از واسه چیز عدد جدا بسازیم، پس ما میتونیم از این اندرسکور استفاده کنیم به خاطر آسانی کار و به خاطر آسانی و شناخت به اصطلاح آسانی برای خود ما خواندن خود ما. در غیر از او برای چیز فرق نمیکنه برای پروگرام. و یک دیتا تایپ دیگه هم است به نام چیز دیتا تایپ دیگه است به نام فلوت. فلوت یا به اصطلاح دیتا تایپی است که شمارهایی که با چیز داشته باشن، به اصطلاح اعشاریه دار باشن، اونا چیز هستن، فلوت هستن. اینا اگر فرض مثال ما چیز داشته باشیم فرض مثال اینی شماره 3.14 1.5 اگر ما مثلا فرض مثال ایره چیز بکنیم تایپش پرینت کنیم، اونو برای ما فلوت میگه تایپش است. و در پولی از او اگر بخوایم که مثلا دیتا تایپ فلوت تعداد اعشاریه‌اش به حساب کم بکنیم یا راوندش بکنیم، ما از یک چیز استفاده میکنیم از یک فانکشن به نام راوند و در داخل چیز قوس نوشته میکنیم همون چیز شماره یا همون نمبر. مثلا ما اگر ایره بخوایم که راوند کنه، ما ایره میتونم مثلا در داخل ازی راوند چی میکنه که چیز میکنه به اصطلاح در چیزم عین سیستم دارم در ریاضی که در صورتی که از بعد از اعشاریه از 5 کمتر باشه به اصطلاح او را حذف میکنه، نشان نمیده، و اگر از 5 بالا باشه باز یکی سر ازی دیگه اضافه میکنه از سر عدد ثابت. این حال در اینجا اگر ما این راوند میکنم ببینین خب باید پرینت کنیم به خاطر نشان بده. پرینت این 3 برای من نشان میده. درست است. اگر ما بخوایم که یکی از دو خانه از اعشاریه را مثلا تنها بگیرم، در اون صورت باز یک کامه برش میتونم در اینجا و میگم که دو خانه اعشاریه را من کار دارم، یا بیشتر هر قدر که نظر به چیز شما کار داشته باشین میتونین که از استفاده کنین و ایره میگن در چیز اعشاریه دو خانه اعشاریه رو برای من نشان بده. پس اون دو خانه رو برای ما شما نشان میده. خب
ای بود قسم چیز فلوت. و دیگه میم یک دیتا تایپ دیگر هم کار میکنیم به نام بولین. بولین چی است؟ بولین به دیتا تایپی است که بعضی چیزها را اگر ما بخوایم که چیز بعضی استیتمنت ها و یا به اصطلاح ولیو را بخوایم که نشان بده، فرض مثال بر ما نشان بده که آیا این استیتمنت درست است یا نیست، یا این معادله درست است یا نیست، باز از true و false استفاده میکنیم. true با تی کلان نوشته میشه و در داخل کد نیست، مستقیم خودش باز چیز نوشته میشه به این شکل، و false هم به این شکل. دیگه اگر ما فرض مثال true رو به این شکل نوشته کنیم، میره قبول نمیکنه، سیستم نمیشناسش، پس باید است به حرف کلان، و فالس هم همچنان. دیگه اینی بود دیتا تایپ های اولیه که زیادتر استفاده میشه. امیدوارم که اینا را تمرین بکنین و ذهن نشین داشته باشین، به خاطر که بعدا در بعضی تمرینات باز از اینا زیاد استفاده میکنیم. دیگه روز خوش، خدا یار و یاورتون.